دوستای عزیز 8 تاریخ الکشن شد تا ریزه بریفینگ ریزه معلومات شمور بدیم قمایی که در اینجی کویته پاکستان گو شهر مال پاکستان اونجا شاید معلومات داشته شه که 8 تاریخ الکشن شد و کسایی که نبودن بیرون ملگه اونا هم کسا شاید معلومات دقیق نداشته که قصه از چیز قراره 8 تاریخ الکشن شد تا البته الکشن که رول الکشن قانون که مطابق تا 1 بجه شو تمام پولینگ استیشن ها بسته شده اور پولینگ ایجنت ها تمام آمده بود بلده گنتی به اصطلاح شماریش که مگه ووتار حساب کنه بچه بود دیگه بازینا اونطور ریپورت مایه بلده عهدهدارای پارتی که در دفتر الکشن کمیشن حافظ شده اونجی یکو کس هست در رئیس صندوقها رو پرنه دیگه دمزو سلسله وقتی که عهدهدارا راهنمای پارتی HDP والا کس راهنمای HDP کس اینا را میان از نزدیک نمیگردن واقعی و مرقم کسی که ووت است چون یک چیز رو ما باید لدیش بگیم که تا 1 بجه قانونیه که باید الکشن کمیشن تمامی چیز رو باید اعلان کنه فلانی چه کس ووت گرفته فلان چه کس ووت نگرفته دیگه او یار تو ایسته شد و قانونی مطابق است 1 بجه شو باید تمامی لیست ها اعلان شد از طرف الکشن کمیشن مگر بدقسمتی او رقم نشد مور یاد امزو 2013 ولا من نزنه که عین شکل تا 2 بجه شو 3 بجه شو اردو نماینده کس از مریاباد 1000 تن کامیاب شد دیگه دمزو سلسله عین شکل تفاوت نیه که تفاوت او زمان شاید تفاوت 1000 ووت یا 2000 ووت بود اما یعنی تفاوت یه که 400 ووت را بردن 9000 10000 ووت جور کرده اور تفاوت 2000 ووت را برده دبله زنگ از یاست مامای لایف زنگ می‌رای آره دیگه اینی تفاوت‌ها هست دمزو سلسله بیشاونا پریشاو در نه از که دو چرمن صاحب همونج تشریف داشتن دیگه باقی قایدین اونا هم مزاحمت از اقدام نکردن 9 بجه صبح است چون رول شکسته شد قانون زیر پایش در شناخت از مردم در حق از مردم حق قانونی تو اگر قرار باشه که شما الکشن کنین بلین مردم خون انتخاب کردن دیگه مطابق رول مطابق قانون شما 1 بجه شب تمام چیز را اناونس کنین اگر نه غیبی والا تمام چیز جور کردن از پیش و چی نیازه این یک سوال از خود جانم شخصی بینوان شهروان بینوان از اینکه در مزیق تا زندگی نم حق درم پرسان کنم اگر قراره که الکشن کنین شما بلین خد مردم الکشن خود دیگه حق خوددان ووت خوددان دیگه حصہ گرفتن در این پروسه به اصطلاح مثلا دموکراسی اگر نیه تمام چیزشم پیش دیگه یه الکشن بده چیز کرده این همه خرچه این همه شوق این همه پروسه که مردم در هزار شوق ماین نمزو سلسله اینجا از طرف عوام از طرف علاقه رهایشی در نه یا احتجاجی مظاهره است اینی سالک لباک است مردای دیگه اینی لباک است میتونه خواتین هم است خوارای ازمو برارای ازمو دیگه فعلا در روی بایپاسی بو کوشش کنیم که زیگو کس پرسان کنیم که اینا مطالبه از اینا چیزه بشکی مطالبه از اینا حق قانونی شه پرسان کنه مطلب بازم از اینا پرسان کنه نایم بایی نه
چلا ولی برار جان لایفی بلده چیز خلم ده اینجا بلده حقشم زیر پای شد حقشم طلب شده خب مطالبه اشمامیه که حق خب در نظر شما اگر الیکشن کمیشن امیر باز مزید فالو بدیا چیز گفتنی داره چیز اقدامات مثلا میتونه باشه اقدامی که کاری که الیکشن کمیشن کرده صحیح کرده در نظر تو خواه جور باشی بزرگ چیالا ولی خوبی بخیری اما تو کی برار از ما گفته که اینجا ازم میشه لبایسته شو گفت ما هم دوم بلده حق خو شما بلده حق هم دین ناجایز کده ناجایز خیلی ناجایز کده داخل ناجایز کده این کل ناجایز کوئی چیز گفتنی داره تو گفتنی دیگه چی گفتنی درو باید آخر میدی بلده حق خواهی قانونی هم که هسته جور باشید خیلی علوان خوبه امی بزرگ را یک دفعه سلام دعا کنم کنه زمان حاجی صاحب محترم چی والی جان تو جور بخیری لایف چیز گفتنی داره بلده چیز هم ده نشتن اینجا کم آزام مشی بلند که فاصله دوره نه استاده شد استاده شدی خوبه لایف تو آزام مشی بال شد اس پیش میگم اونجا این البوگیم بفرمایید مو اینجا در نگرفته خب در نگرفته برای فارسی بگو مردو دل تو میں یا روز حبس حق چاہیے یا حق چاہیے یا مرگ چاہیے جب تک ہم لوگ ادھر بیٹھے جب تک ہم لوگ کو حق نہ ملے یا برائے مہربانی آ جاؤ ہم لوگ کو مرگ دے دو یا ہم لوگ کو حق دے دو اس مرگ تک ہم لوگ ادھر بیٹھے ہیں یہ ہمارا بات ہے بس ہم لوگ بیٹھے جب تک یا حق دے یا میرا مرگ تکیه کو که مراجعه شما موگی نگو چیز؟ نه دیگه چیزه دیگه چیه دیگه اینا هم دانم زی علاقه هم زی در ایشی هم سلام شنین گرین اون دوا کسته خواتینه اینش کسته نفر ایشی آجیدن مامتا خیلی سیو خوشم مختلف قسم باشنده از علاقه هستم در تمام تنها یک از این علاقه نیه دیگه علاقه هم هستم در اینجا مطالبه ایشیه که حق کجایه مجھے حق دے دو شارٹ کٹ دیگه فعلا ضرور بایپاس هسته اینجا سلام حاجی انشالله ولی خوبی بخیری همونطور که چند بزرگ دیگه گفته که ما حق از ما طلب شده حق از ما ضایع میشه حق از ما گرفته شده شما چیز گفتنی دارین جان اول ما سلام میگیم که بخشی تمام برادرایی که امروز یک جهتی اعلان کردم در این که امو بخاطر از امو برادرها کسا خوب خبر داشت آگاه بود که امو در بالاترین پوزیشن بودیم و بالاخره از حلقه تی بی 42 کسا باز اینی که باز چنجیزی که اماد باز رولم بحثش باشه که هفته کتنم رولم این میگه تا 1 بجه شب تمام چیز باید اعلان شد از طرف الیکشن کمیشن مگر نشد تا 2 بجه صبح الیکشن قرار اگه الیکشن کتنی هسته خوب برین مردم انتخاب کده صحیح اگر نه و مردم هم کسته انتخاب دقیق کده بود انتخاب مردم کسته دقیق بود برادر جان اما چی بگیم دیگه که بازی که
یک چنجیزی هم در دیگه ایش کسا در بارش ما چیزی گفته نمیتون کسا بازم باز ابوت رقمی که مردم کسا در 8 فوریه کسا باز زمو یک دیگه غیران خدمات بسیار به خود تو مزمت از این اقدام رمونی یا نمونی؟ ما به شدت کسا در این باره کسا و ای به شدت مزمت کسا. فعلا دنده جاریه یا تظاهرات یا احتجاج یا پروتست؟ یک گنجه دو گنجه 4-5 گنجه ما خود می‌خوری گیجن شدم 5-6 گنجه مادرای مودم تو حالتی روزه امون روزه تا روزه بود دم تو حالت روزه شیشته دک بده بردیدم این بوچای مو کجا شد ما باید پرسان کنیم دیگه کس پرسان نمیتونه دیگه کسی یکی باید بده ما آواز باز کنه ما باید که بگیم چمشیه باشین باین خانه خو حرکت کن امروز اگر چم شیشتی صبح روز باز لاشاشین بدل میشه باز شما مجبور میشین که جنازه ام تو خاطر بهتره باین تمامیشون باین تمامیشون در نبیدین عوامی در نسته هر کدام شون بردیدین هر کدام شون مادر پدرشون دمزو یکی دمزو از روزی خو که رفتن بلده بردیدون باین بلده میتونه آگاه مادرشون که گفته نمیتونه باین شما گفتی آواز باتین در خلاف میتونه نه انصافی نشونه لذی پاکستان که موششتی مو بلیزی حق داره بلیزی حکومت مو حق داره امو در که هر فرد از این که حق داره بلده که تو اونمو تک تمام شم داره نه ریزه نکی چه بچه نموشه تمام شم اندامه تمام شم باید بگیر کم فهمیدین؟ جای چیم چیست؟ مو در چقدر ترچیب میشه نه در مو در منی ایژوکیشن پیشسته نه در ایچ چیزم مو پیشنی چرا؟ امسی خاطر که مو چوب میشوی نه در خلافی هر ظلم شونه بلدین مو چوب میشی چیم چیه؟ باشین باید گپ بگین آواز باشین در مجمع شامل مو چوب نیست مو آرام نیست هر کس که گپ هر آوازه که منه نه مور هر چیز کنار هم چی بگین باشین گپ بگین نیرین کنار سلام خاله خوبی بخیری بلده چیز هم دشته اینجی بلده حق خو ده حق شم نا انصافی شده عقلمون برسنه تا که دا عقل نرسنه مو دینا نده من شیشته ایدی من تر رستو نیزا کتا خانه خیلق درخت وقت دیده عقل مو به انصافی شده اینالی دا امید خدای من شیشته دیده عقل مو باید بید انصافی نکنه جار بس احتجاجی مظاهره یا تظاهرات جاریه بخشش خواتین هستن بارای از ما مادرای از ما دزیال قانده از این حلقه اینجی علاقه که میشه اینا هم شرکت کردن اگر اردو گپ بزنم انت اردو بگی پیغام سه بگی بفرمایید بارا برادرا پدرا برارا مادرا السلام علیکم من جدا بایپاس باشین جمشین تمام یک برار تمام یک دیست یک مشتین جمشین باید دا بایپاس من جی بلده حق خو مرد زن ریزه و تا کرد بزرگ جمشین باید بلده حق خو که یک ماه که 2 ماه زحمت کشیده مرد و زن شاوه ها خواه نکده روزه ها زحمت کشیده وادای آزرات تو چوکیش از دیچ رفته از عبدالخالق کاکای مکسته 7200 چی اوش رفته 7200 8000 تقریبا 8000 وات از عبدالخالق بود از دیچ رفته ناانصافیش در حق شی دیگه دویم دیگه شی از قادر نایل برار ما رفته 6500 وات چرا رفته چرا خواری کده زحمت کده مو کدم مو حضرت چی جرم کده چرا حق از مو میشه ناانصافی میشه مو چی جرم کده مو دور جان درشت گردی دور جان آدم کشی مو شهید ندیده دزی مو چیز کار کده خواری منی زحمت میشه که پیسه پیدا کده از خواری زحمت پس جور بازوی زحمت کشیده پیسه پیدا کده دیگه مو یک جرم گناه مو نداره نکده اره دیگه مو چیز کار کده مو اینالی برای حق برای روی بایپاس بالشده خوارا برارا مادرا تمام شون یک برار یک خوار یک مادر جمع شد باید منجی
دبله روی بایپاس بلده حق خود تا که چوکی خود دست نورده دو چوکی مو رفته از دست مو تا چوکی خود دست نورده موز بایپاس باشد نیسته از سر خود تیره لکن از چوکی خود تیر نیسته تا که چوکی خود دست نورده سر مو باره چوکی مو نوره دیگه چوکی مو دست مو رفته نمیتونه آن خوارا مادرای نقص مگیم پدرا درارای ما بزرگای ما جمشین باید بایپاس امت غیرت چوکی خو حق خره عرفه چخندین زحمت کشیدن چوکی خره از 20 بیریان چوکی خو واپس جور باش خیام شد دیگه گناه نداره معذره مردم مظلوم یازره چیز گناه کده چیز کار کده سلامت باش اره اینو دیگه خدا حافظ از تمامشون باید آواز میده تمام جهان برسن کنج جهان جور باش خدا حافظ دیگه تمام تشکر یک دفعه دیگه مجبورم بگیم اش تاریخ الکشن شد رول و قانون که مطابق تقریبا 1 بجه شب قانونی است که معمولا نمی رقم شد دیگه قانون هم نمی رقمه 1 بجه شب تمام لیست ها باید اعلان می شد تا 2-3 بجه شب اعلان نشد وقتی که اینا رابطه کردن دیدن که در الکشن کمیشن آفیس در اونجی یگو امیدواره از نون دیگه اونا قدی امزو افسرها ششتن در صندوقها رو فرمونن دیگه اونا وقتی که تفاوت هم کاش تفاوت مثلا 1000 ووت یا 800-900 ووت باشم چیز نیه تفاوت تقریبا یعنی 400 ووت برده بازور 9000-9000 جور کده دیگهش 2000 برده 10000 جور کده دیگه تفاوت اینی رقمه لایف بایجان حاجی بایجان क्या खैरियत से शुक्र पैगाम देना है तो आप हमारा आवाज पैगाम है सारा वर्दी वाला ने दांडी किया है सारा दांडी वर्दी वाला का तो क्या पैगाम आप सारा रात को एक आया था खुद आया आते साहब 11 बजे उठा 11 बजे फिर इलेक्शन किया अच्छा क्या पैगाम है आप मजम्मत करते हैं हम मजम्मत भरपूर मजम्मत करते हैं نعم تسلم زي الله خامشنا امی مامایم رو بگه کم روز بشه بخی قدر خوب ششته یکو کس فرشا اسکرین شات نکنه دیگه اینی احتجاج فعلا جاریه همدن مردم پورا روड رو دیگه بند کرده همدن مگن حق از مور بدیم باش همزی یا دو پرسان همزی دو بزرگوارم پرسان کنم اینی اسکیره شیالا والی اخی بلده چیز خلم دیر اینجی از شما از جگه در نام ده برادر برای همزی مسئله یک نفر دو نفر تناس قابل سب نیه این مسئله عادل است شناخته مسئله شناخت مسئله بقایت است از مردم عایش مشاهد زایش مشنه که باید در نشریف کنه برادر اگر این رقم قرار بودی رقم دیگه پسی الکشن بلده چیز کد نه پیش از پیش جور کده دین دیگه خوب امار اناونس مکدین پای 5 سال با 6 سال بعد امی پیغام شیم سلام شما میگو چیز اگر گفته ندارین خب خاطر حق خو شما بزرگوار خاطر حقم که حق ما ناانصافی شده ما مجبوری کار یک نفر دو نفر نیه باید تمام از اینجا جمع کنند حق ما بسیار ناانصافی شده خب اکای جان امو گپ سه در خلافی
ये तो हमारा परेशानी हम हमारे से बोला नहीं इस तरह नहीं करनी क्या इस तरह नहीं बस जो ये धंधा के खिलाफ हो सकता है गैर कानूनी तौर पर यार हमारे से हमारा मुंह नहीं रोकता है अगर इसके खिलाफ नहीं बोल नहीं नहीं इस तरह नहीं करना है फिलहाल इस तरह नहीं دیو خدمت دا ووټ ماګي مستخانه सिर्फ मुखातब क्या बोल क्या बोल रहे मिशन बात सुनो वो बोल रहे फर्क नहीं दे रहा कोई फर्क नहीं है यार हम सब सभी करें तमाम से कराना था موږ بایپاس روډ بند کړی دی د پی وی 40 چې کوم نامزد کینډیډیټ او دته عوامي منډیټ ملاو شوی وو چې 6288 د ووټ اخیستی و زموږ مقابله د درختي سره ولا پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ سره چې هغه 3900 یعنی یو څه کم 4000 ووټ اخیستی وو موږ په 2300 لیډ باندې هغه ته شکست ورکړی وو کم چې دا اوس د پی بی 40 په داسار باندې کم رزلټ راغلی دی د سمد خان ګورګیج هغه زموږ په د پښتون بیلټ کې تر زرټونه د پی بی 40 چې کومه الکه ده په دې کې زموږ په خیال چې هغه 1000 ووټر زمونه لري بالکل هغه نه دلته ورکړی دی نه څوک پیژني نه چا لیدلی دی نو زموږ د کینې مقصد دا دی موږ چې دلته ناست یو زنانې ناستې دي دلته ځوانان سپین ږیري زموږ د بالای حکام څخه دا هیله لرو چې دی کم منډیټ چې قادر صاحب ته ملاو شوی دی هغه ته فوراً دته برته ورکول سي او کم چې ګورګیج صاحب دی دا بالکل موږ د منو موږ د مظاهره راایستلې ده دا روډ به تر هغو پورې بند ان شاء الله چې تر څو پورې زموږ کمې مطالبه ده دا نه یې حل شوې او بله خبره دا ده بیا الیکشن څه فایده لري چې موږ وروره 4 غنټې 15 غنټې زنانې سپین سرې په پولینګ سټیشن کې ناست دي هغه هلته په انتظار باندې لینونه لګولي او بیا د هغه فایده او هغه لیډرشپ ته نسي میلاو چې کم عوام منتخبه کوي نو زموږ د بالای حکام څخه دا توقع لرو چې زموږ چې کومه مطالبه ده دا دې بالکل حل سي موږ د نور نه ځیري موږ ډېر ستړي یو د پی بي 40 چې کومه حلقه ده دا ډېره پسمانده ده موږ د قادر صاحب سره ډېر مطمئن یو پوره عوام په دې کې 74000 ووټرز دي هر سړی سوچ او فکر لري هر سړی ته دا معلومه ده چې دا منډیټ چاته ملاو شوی دی او خلکو کم نماینده راوستلی دی د هغه باوجود له موږ سره دونه ظلم شوی دی داسې نه دی پکار ډېره مننه کور مو ودان ما دوستان از یک رنگ نیه مختلف رنگای اینجا برای بلوچ از مو کسایی که اینجا هستن دمزی بی 40 وورد ده یعنی از برادرای پشتون از مو از برادرای بلوچ از مو از آذری از مو تمام از مو کسایی که دمزی حلقه ششتا و مدعی است که خلاف از مو خلاف حق از مو چیز شده ناجایز شده بلوچی می بات کرد بلوچی می اگر پیغام دنه جوری دنه پیغام اگر اجی جی جی بس بلوچی यार बलूची मैंने तो दे दिया पहले भी तू भी दे दी ये अलग है ना ये अलग वो अलग है हाँ जी जी बोले जी नाजायज मसूनी नया लीडर एफएन कादिर नाइल साहब 6700 वोट एफएन तकरीबन आगे रसिद बरे को 400 वोट एफएन को ना बावजूद सीट हो दी तेरे दाना इंसाफी बाइक की कादिर नाइल साहब ना सीट मिली ना हल्का ना होती ना होती पसंद करें दावर वोट किस्म कादिर नाइल साहब बराए मेहरबानी सरकार ने गुजारिश के ना कादिर नाइल साहब सीट के मिली शुक्रिया برادرای بلوچ از ما بودن یا اینجا هر هم گفتم فعلا جاریه یک بار دیگه بگیم در خلاف ناانصافی در خلاف حق خوشی
علاقه رهایشی عمدن رود رو بند کردن میگه که ما حق از ما کجایه مطالبه شه که حق از ما کجایه سلام خوبی بخیر حالت خوبه باز بالباب سیل کردیم تازه سر سوپ بدلم تاچ بدلم حاجی صاحب تو کلمه است پرسان حاجی شبر مگم شبر چه حوالی خوبی بخیری یک دو سه کلمه اگر حوصلهش داره اول که منده نباشه خوبی بخیری شاید پیش نهی شکر آمین سه بلدی چیز هم ده اینجی؟ بو بلده حق خم دی خواه کم توضیح بدی چه رقم؟ حق حق میه که مو یه حلقه را برده دی درودی بالا و دویومی دیگه میه که قد از مدانلی کدک پیپال پالپی در دویمیم سا دورد خو بو کمیاب شد 9000 ورد شد که در سه حلقه در قومی سملی بو 4000 ورد البته یک ریزر بریفینگ بدیم یک توضیح بدیم که بنده معلومات تا 1 بجه قانونی هر سال مرخم میشه قانونی طور باید تمام لیستا باید انانس شونه بلده مردم بده که به فلانه کی نقص ورد برده کی نقص ورد برده نه مگر این خم کار نشد 2-3 بجه شو ریپورت آمد که به اونا رفته در درون الیکشن کمیشن تمام پولینگ استیشن ها بسته دیگه پولینگ ایجنت هم ده از او بعد که در دفتر الیکشن کمیشن رفته و اونجی بس صندوقار در است چپاک در پر در باز دمزوخ سلسله در نه یا احتجاج جاری شده شما هم دمزوخ سلسله بلده حق هم ده بله در نمی حق بس خب مزامت چمونی اقدام را چه رقم بالکل موی مزامت میگیره قابل قبول است بالکل نه قابل قبول الیکشن کمیشن که الیکشن کمیشن بالکل قابل قبول نیه خب موی رو مزامت میگیره جور باش یگو پیغام دیگه اگه داره دیگه پیغام این میذارم که باید کلی مردم باید بله رود گرسنا اخر بس کنه اگه این رقم نکنی آینده مو از بعد خطر نشود آره گپ سه جور باش تنگ بگو سر خلاص دیگه یگو کس دیگه هست یک چند سوال پرسان کنم تو نمیگه یگو چند کلمه کن من یه چیز خلم دیم اینجا امیر اینجا بگی پروا خونه داره این اینجا زخم میشه استش اینجا خاله دیو بیر پروا مادر جان چلا ولی خوبی بنده نباشه بلده چیز هم ده اینجا بلده حقشم طلب شده حقشم خورده شده من خواه جور باش فعلا احتجاج در نه یا پروتست یا
تظاهرات یا مظاهره نمیشه، تظاهرات جاریه، مختلف رنگه. جالب اینجا اینه از مختلف برادرای اینجا، پشتون، بلوچ، آذرا، عندن میگه که ما در حق از ما ناانصافی شده، ما حق رو میخواهیم. Acı sabık. Gab mizni? Ama çiz pursan mı de çizim de ne? Gab çiz kaldı. Khabar ne der kısara? An. Gel خيرت. Can kılıp beraber. Hayır. Var mı ki? Şükür. Absolutely. قوما دوستا یک دفعه دیگه خدمت شما عرض کنم که رود بایپاس هستی. 8 تاریخ الکشن شد یا انتخابات شد پوره ملک پوره پاکستان. باز رول که مطابق قانون که در مطابق قانون در مطابق زی که قانون البته الکشن کمیشن 1 بجه شب باید تمامی لیستا اناونس میشد بلده مردم بلده دنیا بلده تمام علاقه اعلان باید میشد که فلانی نقص ووت برده فلانی نقص ووت نبرده. تا 2-3 بجه شب یگو تا 2 بجه شب دیگه یگو او رقم نوتیفیکیشن نماد یگو مثلا نشد. باز وقتایی که اینا رابطه کردن به الکشن کمیشن آفیس البته تمام پولینگ جاچا اینجا پولینگ استیشنرا که رفته ده تمام بسته بوده. مقصبای الکشن کمیشن آفیس منجا مورن من گردن که نامزد امیدوار چاپک در یه قده افسرای شي دیگه دمجو سلسله اینا بلده حق خو که بایی اگر قرار الکشن کتنی هستین خوب مو الکشن کده دیگه مردم حصه گرفتن عوام حصه گرفتن برپور شرکت کردن دیگه تفاوت هم کاش 1000 یا 2000 باشه هم صحیح. تفاوت 400 ووت را بردن 9000 ووت جور کرده. تفاوت 2000 را برده 10000 چند صد جور کرده. دیگه نی سلسله دمجو سلسله اینا علاقه رهایشی بازم میگم که از علاقه رهایشی خواتین خوارای از مو برادرای از مو از مختلف رنگ از مختلف اقوام بلوچ است پشتون است آذرا است خوارای مادرای من روز هم ده فعلا لاک کرده یا بلاک کرده بستک در روز را بند کرده در روی اصلاح ترافیک دیگه فعلا جاریه. وقتشم خوش. سپورترز پارتی ووترز که ما به حیثیت یک مهذب جمهوری دوست معاشره و سیاسی تنظیم زمینه سیاسی عمل و جمهوری عمل بسیار در شایسته انداز حصه گرفتیم و به حیثیت یک سیاسی جماعت کوشش کردیم که در بین اسمبلی در کمک و یاری تمام شوم مؤثر نمایندگی از ما و شما شونه و تمام شم شاهدی از هستیم که در من مختصر دور کمپین ما نه فقط علمدار رود بلکه هزار تاون را تمام قوم را یک جای تنستیم و قنجغیز و قطی متنستیم که در گرد و برد خود تمام همسایه اقوام از ما کسته برادرای بلوچ و پشتونی از ما و امیر رقم کسته در بین خود کویت شهر هر کس که آباد بوده گنجی ما رفتیم رسایی از ما بودک در هندو برادرای ما در سیک و عیسایی برادرای ما در تمام اقوام و ما در رضایتی تمامی از اونا در بین از انتخابات آمادیم و در کمک و یاری تمام مردم کویت شهر به شمول جوانا خوارا مادرا
بزرگای ازمو شما کستا دو نماینده خورا کامیاب کردین شما حق خو ادا کردین حق سیاسی خو حق اجتماعی خو ادا کردین مگم از دیروز تبالا کوایزی هستین که یک کلان همای گل ابھی آخری ریزلٹ کی دروی امدا یعنی ریزلٹ کستا بسیار زیاد کستا رد و بدله و مو توسط مو حوصله خو نمیدی از دست نمیدی مو جد و جهد خو جاری میلی شما یاری شم همکاری شم تعاون شم قد پارتی قدیس امروز هم است زمانی که ما سیٹ نداشتی هم شما قد از ما بودین روزی که ما سیٹ داشتی جد و جهد کردی هم شما از تعاون و همکاری شما دیگه قومای گل قومای محترم بخشش میخوایم خیلی جذباتی از خاطر که زحمتهای مردم ازمو زحمتهای خوارا و مادرای ازمو کستا که یک سازش میخواه ضایع کنه اونها را و این رو شما دیدین دیشاو کستا اینجی داندلی شده کنی آفیسی که ما احتجاج رو ریکارد کردی هسته نفرها ما ٹپا زده اینجی نفرها این روز نوتیفیکیشن جاری کرده و این روز شما اوش کردین که 11 بجه القبی بچین رم کستا نتیجهش بدل کرد شاوا شاو اون نفر که 200 ووت نداشت او را 9,500 ووت داده اون نفری که 2,100 ووت نتیجه چی رقم گرفتد او را 9,500 ووت تحول چی کرده دیگه این دادلی در خلاف پارتی شما در خلاف قوم شما در خلاف مردم کویتا شده و ما به حیثیت یک سیاسی جماعتی آگاه به حیثیت یک سیاسی کارکن غید نمیلی که توهین در رای مردم از موشنا توهین در ووت مردم از موشنا قد ووت مردم از مو تذلیل شنا از این خاطر مو قنجقه شما قطعی هسته مو قد مردم خو قطعی هسته مو خبر داره که چقدر زحمت شما کشیدین شما امید شما بودین شما امید شما هسته امر خمس داری گفتک این پارتی صرف برای ازی جو نشده که ما در سنبالی بوریم این پارتی شهیده هسته این پارتی در همیشه دوران مظلومیت شما قنجقه قطعی بوده این پارتی ستها لاشار بال کده این پارتی مردم خوره یک سیاسی سیستم داده یک اجتماعی شعور داده که در نتیجه از او امروز مردمی از ما با شعور هستند مردم از ما اجتماعی فکر منه و این فقط یک حصه یک پالیسی حزب است که ما در بین اسمبلی بریم و موثر نمایندگی شما را کنیم لحاظا این دادلی که شده ما برپور مذمتی از رمونیم و امروز در اجتماع را مگیم که مردمی هزاران مردمی علم در روز پی 40 و پی 42 پورا مردم کویتا مسترد مونه این نو فیصله ای که بله از ما مسلط شده رسته شاو فیصله بدل شده ما برپور مذمت منی و مسترد منی فیصله را و بایستی یک سیاسی جماعت بایستی شهری ازی ملک ازی شهر هر و آینی حقوقی که داره هر و جمهوری حقوقی که داره ما تمام شرع استعمال منیم در هر درجه در هر فورم موریم در فورم عدالت موریم هر رو احتجاج جمهوری را استعمال منیم که بایستی شهری حق داریم و مردم را نمیلیم که ورشی ضایع شنا مردم نمیلیم که بله ورشی بله رایشی شب خون زده شنا ما از این خاطر پریشان هستیم که زحمتایی که مردم از ما کشید خوارا مادر از ما کشید ما روی دروش نمیتونیم قجغزونا از خاطر که شما میگن در پیش روی شما است دیروز ما نتیجه را اعلان کردی که 404 ووت گرفته فارم 45 پیش از ما است ایجنت از ما کسا پولینگ ایجنت از ما ظاهر پولینگ ایجنت کسا فارم 45 راورده لحاظا تا آخری حد را کسا ما کوشش می‌کنیم که از اون رای مردمی از ما از اون محبتای مردمی از ما از اون زحمتای مردمی از ما کسا دفاع شنا و ما دفاع منی بخیره ما امید کنیم که شما دل میدان نمیشین
شما تواناییشون مزید مجبور بشه. این در خلافی پارتیشون نه، این در خلافی قومشون سازی شده، این در خلافی مردم کویتا سازی شده و ما مردم کویتا رو میگیری خجه خو. هر کس که اینجا آباد است امروز روش کردین که تمام حقیقی سیاسی جماعتایشون که اینجا بودک دیگه هم متاثر شده. ما مشترکه پریس کانفرنس کردی، ما کسته مشترکه لای عمل تیمونی صندوق احتجاج جمهوری و او تمام جمهوری و آینی طریقه کار را استعمال منی که بایست یک سیاسی جماعت بایست یک شهری کسته زمینداریش کسته بلیز موستا یا مور کسته میتونی که استعمال کنی و حق خورا. لحاظا ما و شما ابزیالی بابات در اجازتی چیرمن و سیکرتری جنرال پارتی و دیگه قایدینی که اینجا است. ما امروز نه در نخوره، امروز نه احتجاج خوره، همینجی صندوق اختتام مبریم و سر صبح کسته ما دستکار موشیم. امروز هم کسته آینی تیمی از ما کسته یک بلوکارای خوره کده و ما کسته دفاع منیم، ما تشکر منیم از سیاسی جماعتای از ما که او شکلی MWM بوده باشد، او شکلی PTI بوده باشد یا او معززین قومی از ما که ما امروز قنجقه از خود هزار یک جای تیکت، قد از ما هزار یک جای تیکت، قد شما هزار یک جای تیکت، یعنی تمام قبول داره که در بین کویتا در بین دو حلقه که ما و شما اکثریت هسته، پارتی در اکثریت هسته. ای اوچه هتکنده به اصطلاح اردو که استعمال شده است، این سازشای که شده است ما به نقاب منی اینا روی دروی مردم دارن اینا کسته وقت پیسایی که خرج کرده او کارایی که کرده در حق مردمی از ما اینا رو به نقاب منی چهره از نرد روی دروی مردم میری و ان شاء الله کسته همین رقم ما امید داری از عدالت خو، ما امید داری از اداره خو، ما امید داری از تمام اداره خو که انصاف را تقاضیش پورا مونه و رای در حق توهین در حق رای مردم نمونه. امزیالی بابات ما تشکر منی از تمام شب از دیشا و تبالا از دیروز تبالا بخواهی کشیدن اینجی بودن قنجقه از موقتی بلکه قنجقه از خود خو فیصله پارتی همی است که ما یالی کسته چون فیصله شده نوتیفیکیشن جاری شده آرو کسته درگیش بند است دی آرو درگیش بند است اینا کسته دزدی هم نمیتونه. لحاظا ما صندوقی همزو کارای خماری همو کارایی که ضرورت داره همو تکنیکل کارایی که مورا دمزو بنیاد کسته رای از مورا کسته کم کده از خودون خود زیاد کده دمزو بنیاد کسته مو جنگ آینی و جنگ قانونی خرا کسته سر صبح آغاز منی. تشکر زیاد وقت شما نمیگرم بخیر. ما و شما یک جای هسته، ما قنجقه شما مخاطب موشید در جلسگاه در هر جای انشالله کامیابی و کامرانی از ما است. اید غید کسته روحیه خودتان رکن حزبشون قنجقه شما است، پارتیشون قنجقه شما است، از هر چیشون دفاع مونه، از اجتماعی حقوق شما، از سیاسی حقوق شما، از جمهوری حقوق شما امیر خم کسته از رای شما هم کسته ما دفاع منیم از تمام شما شکریه شما ادا منیم انشالله باز ما و شما کسته قطعی موشید انشالله. امور رقم که دیسپلین ما مظاهرهش کردی امروز در تعداد کسته ما مانده جمع شده تمام قوما کسته مور توخ که در است خوارا مادر مور طرف گوش که در است توخ که در است در هر کنج پاکستان است در هر کنج دنیا است. ما اونا را میگی شکریه شما دامنی که از دیروز تبالا کسته نوبت نمیست تلفن بل تلفن ما کسته و ما خدری بودی ما جشن مناو خدری بودی دیدی دشمنای قوم را دیدی دشمنای دشار را که چه رقم کسته دبلی جشن از ما دبلی خوشی و ما از ما کسته اینا ما چی کار کردن شما تشکر منی از قومای خو که در هر کنجی دنیا بوده مور کسته مبارک بعدی پیغمبر رایی کده. تشکر از تمامی از اونا و امیر خم از تمام مردم خو که مور کسته در جشن ما قجقت ما شجیق شد لیکن ما شما یقین مدنی که انشالله جشن دوباره میگری انشالله جمهوری عمل است در بین از کارا در بین از سیاسی و جمهوری پروسس کارا موشه از خاطر ما و شما کسته همه آینی تیم از ما کسته انشالله مضبوط است. مبلزی قانونی جنگ خورای ادامه میدی بسیار در نظم و ضبط امور خم که روزنا در نره شما دیشونه در نره کسته اینجا بودین دانزون نظم و ضبط کسته ما و شما کسته هر کدام از 2018 رفتین استیون جمهوری هر کدام علم درار در شکل جلوس کسته در شکل جلوس نماریم هر کدام ما کسته صندوقی از آتان و صندوقی علمدار رود ماریم و از او بعد وقتی که ما قوم مخاطب شدیم بودیم شما را کوی مونیم یا در خدمت شما حاضر میشیم و از او بعد گپای خود روی دروی شما میلیم. تشکر از تمام شما سلامت باشید. خاطر خدا یاری تو مولا مددگار تو خاطر خدا یاری تو مولا مددگار تو ای است صدای قوم SDP بقای قوم ای است صدای قوم SDP بقای قوم قالنار جمکن ورکرای پارتی قالنار جمکن
و مهمانایی که در قوم دوستایی که در اونها در دیسپلین که در دوری خانه شکسته رایی. تشکر از تمام شما. خب دوستا بلده اپدیت انشالله قد از ما باشین مو انشالله هر خطابی هر اپدیتی که از طرف اچ دی پی برای قوم دنی بود شما از پیج ما انشالله وشمونین پیج را لایکین فولو کنین و اگر در یوتیوب چینل قد از مونین در یوتیوب چینل رفته مورا سبسکرایب کنین دوستای گل امید که برای شما مفید ثابت شده باشه فهمیده باشین و گو کم کسی اگه شده باشه بخشش میخواهید دوستای گل